مراسم میگیره، بر سر میزنه، بر سینه میزنه، سیاه میپوشه، میگه یا امیر المؤمنین سلام الله علیه، یا فاطمه زهرا سلام الله علیه، یا صاحب زن صلوات الله علیه. که اونا را عصبانی کنه، چون اونا ذاتشون خرابه. شنیدن نام اهل بیت اسمت بسارت علیهم السلام اونا را آزار میده. و اینایی که خوشا به سعادشون رفتن کربلا اربعین باعث اذیت دشمنان است. اینان اراده و نیتشان از این ایثار تحصیل رضا و خوشنودی توست. پس تو هم از طرف ما این ایثار را جبران کن و به واسطه رضوان احسانشان را جوابگو باش و در شب و روز حافظ و نگهدارشان بوده و اهل و اولادی که از ایشان باقی مانده را بهترین جانشینان قرار بده و مراقب و حافظشان باش و شر و بدی هر ستمگر عنوت و خیره سر